سلام تماشابینان، ما امروز قرار داریم در ناحیه حایت در یسمند. چقدر که میبینی ما در کوه پشته امروز سیرگشت داریم. اینجا برف های ترمه کلون های نبولیم ترمه میبرویم، یک تماشا مینیم. هوا گرم است، خوب است. در یک منظره زیبای یسمند در یسمند قرار داریم تماشابینو. به نهایت منظره شروع باد هواش به نهایت خوبه، تازه های. سیر و گشت تماشا اومدیم با این کوه پشته، خواستیم یک نوار کنیم با شما نشون بدهیم. اینجا همش کوه و شوخ و شپه و قد غوره که میبینیم همین برف ترمه های. ترمه کلون های بلندیش تا 3 متر های. من اینجا در این مینه سنگویی که میبینیم اینجا تمامی جوک و جاندار هست. کلاسک هست، تمام جانداروی خیفناک هم هست. کلاسک های، مار، کژدم های، کنه گوساله، همه چیز هست در این مینه شوخ شپایی که ما شما دیده سودیم. یعنی اینجا مار اگر تاریک نباشه، اگر دیوار باشه، اینجا مار چند نمود مار در اینجا. چند نمود ماروی خیفناک هم. نه مار هم اینجا. به حد مار بسیار در مینه شوخ شپایی که ما شما دیده سودیم. کلاسک هم همچونی بسیاره. این هم مارا را بینید. اینجا مار در مینه سنگو 3 نمود مار دیده سودیم ما در اینجا. یارا خوبترش چقه نمیشه، برای که به حد خیفن یا ما را بینه رفت. تمام نمودی علف ها هست، گل و درخت، تمام نمودی پرنده هست. درخت هم همچنین تمام نموده هست در اینجا. باز یک بار دیگه پشتین شوخه میبینیم. این هم مارا را بینی پیچله زده که قراره.
3-4 مور یک جا قرار زدگی، پیچله زدگی. در همین حالت یورا باید چقدر نشکید به حد خیف. خیلی به هر حال باد هوای تازه سیرگشت که اومدیم یورم چخه نمیشیم. اینا مورا را دیدی؟ مورا همه این مورا 5-6 تا مورا اینجا پیچ خوردگی هم. برای شما مهنت داریم. لایک و کامنتاری فراموش نکنید دوستان.